برای عشق باید خیلی مطمئن بود. باید اعتماد به نفس عالی داشت. اگه این یکی بهم بگه جون تو بده، اون یکی هم بگه بیا، من میگم جونمو بگیر. جون دادن چیه؟ یعنی خلاص شدن؟ بعدشون دختر با یکی دیگه عروسی میکنه، بعدم با خنده به شوهرش میگه اونی که تمام مدت منو میخواست چرا مرد؟ نه شما نمیخواد بمیری، فقط باید یکی رو بکشی. چی؟ باید عمران مقیس رو بکشی. شما عقلت سر جاشه؟ فکر میکنید عاشقتون قاتل سریالیه؟ اینا به خاطر اینه که شما تجربه عشق نداری، وگرنه معنی عشق خون به پا کردنه. من میفهمم. میدونی عشق چیه؟ خب چیه؟ جون دادن به پای عشقه، یه جورایی دل فدا کردنه. اگه نبینتش اون وقت میمیره، اگه جایی بره اون وقت جون تو با خودش برد.